عرض ادب مجدد خدمت شما مردم نازنین ایران، علاقه‌مندان به رشته پر افتخار تکواندو. بریم به هتل هیلز شهر سارایوو و مسابقه میرعباس حسینی فر، پسر شایسته تکواندوی نونهالان ایران که باید برای رسیدن به مدال برنز از سد حریف عمانی خودش عبور بکنه. المتاسیم از عمان، مبارز حوگوی آبی و نماینده شایسته کشورمون میرعباس حسینی فر از استان آذربایجان شرقی با کلاه و ضربه‌گیر قرمز در شیابجانگ حاضر خواهد شد. دو تا مبارزه سخت رو تونست ببره. ابتدا حریف تایلندی خودش رو شکست داد، بعد اومادبک از ازبکستان رو از پیش رو برداشت. مبارز عمانی هم نماینده صربستان و بعد نماینده میزبان رو شکست داد و اومده اینجا رو در روی میرعباس ما قرار گرفته. بریم انشالله با دعای خیر شما عزیزان بره به جمع 4 نفر و کسب شانس مدال طلا رو امشب ما در بخش پسران هم داشته باشیم. وزن 8 رقابت هاست. اولین امتیاز ضربه مشت 1-0. واقعا میتونم بگم شاید حریفای سختی رو پشت سر گذاشته. وقتی حریفی از ازبکستان و تایلند رو شکست داده یعنی شایسته کسب مدال طلا هم هست. حالا 3 تا شد. در حمله مبارزه حوگوی آبی خیلی خوب عبدالیوچاگی خودش رو زد. 3-0 پیش افتاد. خیلی خوب داره کنترل میکنه حریف خودش رو. یه عبدالیوچاگی دیگه باید مراقب باشه. آفرین، چقدر خوب چرخید اومد به مرکز میدان که بیرون نره. حالا نریوچاگی نباید در کلین ضربات نریوچاگی رو بزنه. ما خیلی اخطار گرفتیم سر این تکنیک. بیرون نباید بره که رفت، ولی امتیازش رو به 7 رسون. حالا 7-1 پیش میفته نماینده شایسته کشورمون. 30 ثانیه دیگه میتونه راند اول رو برنده باشه. سر حال داره مبارزه میکنه. که ببره سومین نماینده ما امروزه که به جمع 4 نفر راه پیدا میکنه. نباید ضربه صورت بخوره تو این لحظات که اختلاف کم بشه. محمد عزیزی هم با علامت دست داره به اون میگه که چیکار بکنه. ماشاءالله عبدالیا اومد. مراقب ضربات چرخشی باید باشه. 5 ثانیه. 3-2 تمام شد دیگه. بله، راند اول رو ما بردیم. انشالله یه راند دیگه هم پیروز بشه مدال برنز قطعی میشه برای میرعباس حسینی فر، تکواندوکار شایسته کشورمون. امروز تا اینجا داره کار خوب برامون پیش میره. به جز مهیار فتحی و پویا اجاغلو که خیلی نزدیک بازی‌های خودشون رو واگذار کردن، 4 نماینده دیگه همون هنوز شانس دارن و بعد از این رقابت هم باید منتظر باشیم هلیا ابراهیمیان بیاد. او هم اگر بتونه پیروز بشه انشالله ما 4 نماینده امشب در نیمه نهایی خواهیم داشت. هلیا ابراهیمیان هم بگم که مبارزه 50 هست تو همین زمین، یعنی یه رقابت بعد از این مبارزه هلیا ابراهیمیان به روی شیابجانگ خواهد اومد و بعد دیگه باید آماده بشیم برای دیدارهای نیمه نهایی سید کیمیا محمدی، روژان صوفی و حالا انشالله میرعباس
حسینی فر. همه چی آماده است برای آغاز راند دوم. امیدواریم در همین راند دوم کار رو تمام بکنه و کار به راند سوم کشیده نشه. دولیوچاگی رو پرتاب کرد با پای عقب، نیومد و این نریوچاگی جونم پسر چقدر قشنگ زد نریوچاگی خودشو. چهارمین امتیاز هم با ضربه مشت، اصلا اجازه نمیده امتیاز از او بگیره. مبارزه عمانی یه بار دیگه امتحان کرد بواندا دولیا، پشت بندش هم دولیوچاگی، حیف شد نخورد. چه ضربات مشتی میزنه، مشتای محکم و پرقدرت میر عباس حسینی فر. یه خورده محکم‌تر بزنه باور بکنید با همین مشت میتونه ناکوت بکنه حریفو. حریف عمانی هم یواش یواش خودش حساب کار دستش اومده که مقابل شیرپسر ایرانی نمیتونه کاری بکنه. 10 تا شد، حالا 2 رقمی میکنه حریف عمانی خودش رو. دیگه مربی عمان هم که میبینه شاگردش نمیتونه کاری بکنه یه کارتی میکشه و تقاضای یه تست سیستم و سنسورها میده، اما خب شاید فقط برای یه نفس گرفتن باشه. حالا چون راند دوم هم هست خب کاملا درسته دیگه، درست بوده و در راند دوم اگر کارت بکشن باید اخطارش هم بگیره که سرداور به درستی اخطار رو هم میده. 11-0، 30 ثانیه، یه ضربه صورت رو رفت، خب نیومد امتیازش. خوبه که همچنان عدد 0 در مقابل اسم المتسیم عمانی. اینم یه حسن ختام زیبا پای این رقابت، امضای جذاب میر عباس حسینی فر پای مدال برنز. ماشاءالله انقدر با اخلاق رفت، از حریفش هم دلجویی کرد دیگه، چنان زد که کلاه هم پرت شد و حرفی برای گفتن باقی